چندی پیش با آغاز دوران جدید ریاست جمهوری هرزوگ در رژیم صهیونیستی، اردوغان در یک تماس تلفنی مسئولیت جدیدش را به او تبریک گفت. تبریکی که در آن از تصمیم افزایش روابط و همکاری‌ها سخن به میان آمده بود. اون هم در اوج تنش بین غزه و فلسطین. احتمالاً اولین چیزی که به ذهنتون میرسه اینه که ترکیه هم مثل بعضی از کشورهای عربی همیشه با اسرائیل بوده. حالا علنی‌تر هم شده. اما در طول 17 سال دوران مدیریت اردوغان در ترکیه، او از خودش و کشورش یک وجهه کاملا حامی فلسطین و مقاومت غزه در افکار عمومی جهان عرب و البته در میان فلسطینی‌ها ساخته. اردوغان همواره خط مقدم موضع‌گیری‌ها در تحولات فلسطین، حمایت از چهره‌های مشهور، کنفرانس‌های ویژه برای قدس و امثال آن بوده. دیدار با جوانانی که نماد مقاومت می‌شوند تا حمایت‌های صریح و علنی از رهبران غزه و برگزاری اجلاس ویژه سران اسلامی برای حمایت از مسجد الاقصی. احتمالاً برای شما سواله که اینها یه تناقض بوده یا نه. برای پاسخ به این سوال میریم یه مروری می‌کنیم روی روابط اسرائیل با ترکیه. ترکیه در زمان حکومت طرفداران آتاتورک و یک سال پس از اعلام موجودیت جعلی اسرائیل به عنوان اولین کشور در جهان عرب و اسلام، صهیونیست‌ها را به رسمیت شناخت. این یعنی دهه‌ها قبل از روی کار آمدن اسلامگراها و طرفداران اردوغان، ترکیه روابط تجاری نظامی گسترده‌ای با تل‌آویو برقرار کرده بود. با روی کار آمدن اسلامگراها از 2003 در ترکیه، روابط سیاسی تغییری نکرد و برخی معتقدند حجم روابط و شرایط داخلی ترکیه اجازه انقلاب در این روابط را هم نمیداد. تا سال 2010 به واسطه حمله اسرائیل به کشتی مرمره که قصد سفر به غزه را داشت، روابط تیره شد و سفیر اسرائیل اخراج شد. سال 2016 دوباره سفیر به آنکارا بازگشت. اما سال 2018 درست پس از انتقال سفارت امریکا به قدس و شهادت 60 فلسطینی در اعتراضات، بار دیگر سفیر اسرائیل از سوی اردوغان اخراج شد و تاکنون اسرائیل سفیری در ترکیه ندارد. اخراج سفیر در حمایت از مسجد الاقصی و پایتختی قدس برای فلسطینی‌ها بازتاب وسیعی در جهان عرب و اسلام هم داشت، چیزی که همراستا با حمایت‌های قبلی اردوغان از قدس. ترکیه از سال 2010 و پس از اتفاق کشتی مرمره تاکنون در تل‌آویو سفیر نداره، هرچند بارها گمانه‌زنی‌های در رسانه‌ها مطرح شده. البته روابط تجاری دو طرف همواره برقرار بوده، به گونه‌ای که ترکیه با اختلاف بیشترین تبادلات تجاری به اسرائیل رو در میان کشورهای عربی و مسلمان داره. حالا بریم سر اصل مطلب. ببینیم شعارها، صحبتها و حتی کارهای عملیاتی و حمایت مالی و دیپلماسی و سیاسی اردوغان در حمایت از مسجد الاقصی و نوار غزه با روابط تجاریش با اسرائیل قابل جمعه؟ هم میشه گفت آره، هم میشه گفت نه. اردوغان و هم حزبی‌هاش ادعای در نابودی اسرائیل و آزادی کل فلسطین ندارند، بلکه سیاست آنها تشکیل دو دولت و ارتباط اقتصادی و تجاری با هر دوی اونهاست، یعنی تشکیل دولت فلسطین در مناطق فلسطینی به پایتختی قدس شرقی و دولت اسرائیل در دیگر مناطق اشغال شده. لذا اردوغان هم دنبال بهره برداری از روابط با اسرائیل و هم حامی جدی در حقوق غزه و قدس. این سیاست رو در بیانیه‌ها و سخنان تند ترکیه علیه عادی‌سازی روابط امارات با اسرائیل هم می‌بینیم. اعتراض اردوغان این بود که در این زمان با این کار امارات امکان تحقق دولت فلسطینی با مشکل روبرو میشه، وگرنه با اصل اتفاق مشکلی نداره. حالا اردوغان باید به این سوال پاسخ بده که آیا روابط سیاسی تجاریش با تل‌آویو به فلسطینی‌ها کمک کرده یا عملاً رفتار اسرائیلی‌ها تشدید کرده.